نظامیان اوکراین روز دوشنبه ویدیو را نشر کردند که به گفته آنها جنگ با نیروهای روسیه در کنار شهر کیف را نشان می‌دهد. جنگ هم به پایتخت اوکراین نزدیکتر می شود. صبح دوشنبه بمباران نیروهای روسیه بناهای استقامتی و اتوبوس‌های مسافربر را ویران و ساکنان را مات و مبهوت کرد. کمش 2 نفر کشته شدند. یک مرد تقریبا 70 ساله هلاک شد. بعد یاری تجلی آمد خواستن یک زن زخمی را نجات دهند ولی او هم ففتید. اوکراین همچنین از حمله‌های هوایی بیشتر در یک فرودگاه در غرب شلیکستان کتابخانه در کنارهای کیف و شهر میکولایف گزارش داد. حمله‌های جوابی نیروهای اوکراین اینجا زیادتر شده است. در این تعمیرگاه ماشین‌ها تعمیرگران اسلحه غنیمت گرفته از نیروهای روس‌ها را تعمیر می‌کنند تا در جنگ به ضد خودشان استفاده برند. ما کفشیرگران و مکانیک ها را جمع کرده با آنها نمونه را نشان دادیم. کاری ما نتیجه داد. رئیس جمهور ولادیمیر زلنسکی با نشر ویدیو در شبکه‌های اجتماعی گفت مقصد روسیه از جنگ نابود کردن اقتصادی اوکراین است. Економічне придушення України – це одне з завдань. سرکوب اقتصاد اوکراین یکی از هدفهای جنگ به ضد ماست. ما باید به این هم مقاومت کنیم. اقتصاد و مردم خود را نجات دهیم. برای همین از حکومت خواسته شد برنامه احیای صاحبکاری خرد و میانه را تهیه کند. Прибрати усе, що заважає, максимально послабити податки. با ادامه جنگ دو طرف روز دوشنبه مذاکرات داشتند و یک نماینده اوکراین آن را دشوار نامید. تجاوز به خاک اوکراین که روسیه آن را عملیات مخصوص نظامی مینامد بزرگترین جنگ پس از سال 1945 در اروپا است و تاکنون 2,800,000 نفر را پناهنده کرده است. روسیه میگوید مردم آسایشته را هدف نمیگیرد و مقصدش غیر نظامی و از فاشیستان پاک کردن اوکراین است. اوکراین و شریکان غربیش آن را ادعای بی اساس و بهانه برای جنگ نامیدند. سرگئی کیسلیتس از سفیر اوکراین در سازمان ملل روز دوشنبه روسیه را به جنایت‌های جنگی متهم کرد و گفت که آنها عین فاشیستان هستند. نیروهای روسیه جنایت‌های جنگی و جنایت به ضد بشریت در اوکراین را ادامه می‌دهند و هیچ فرقی از فاشیستان 80 سال پیش ندارند. شهر و روستاها به خاک یکسان شدند. گروه‌های دست جمعی ترور غیر نظامیان در قلمروهای اشغال شده آدمربایی و قتل مقامات محلی فعالان و ژورنالیستان ادامه دارد. قرار است گفتگو میان مقامات روسیه و اوکراین روز سه‌شنبه ادامه کند.